سلام خدمت دوستای عزیزم، حال احوالتون چطوره؟ اگر از احوالات این جانب خواسته باشید مثل نامه های قدیم، ما خاله اومده خونهمون، یعنی خاله اومده تهران، خونه محمدینا هست. بعد ما رفتیم اونجا سر زدیم، دیدیمشون. خاله دیروز اینجا بود، خلاصه دوره همین جاتون خالی. قرار بود چند جا با خاله بریم که یکی از اون مکانهایی که قرار بود بریم مولوی بود، که خاله گفت من خرید دارم، وسایل میخوام و فرش میخوام و اینا. ما هم جمع‌بندی کردیم ببینیم چه چیزایی میخوایم. رفتیم جاتون خالی، این مولوی پر از جنسه. به مامان میگفتم یعنی چقدر جنس توی این مغازه هست، الان هم که قیمت ها همه بالاه، ماشاءالله وفور نعمت، هر مدل از ظروفی که بگی، هر مدل هر چیزی که بگید بود. اینجور جا که میایم بریم، خودتون میدونید باید خیلی مدیریت کنیم پولمون رو، باید حواسمون باشه چیزایی بی خودی نخریم، چون اینقدر تنوع داره و وسایل های خوشگل هست که دلت میره واسه خریدش. ولی خب دیگه هی دو تا چهار تا میکردیم که چیو بخریم چیو نخریم. مثلا ماما میخواست قالی بخره برای از این فرشینه ها، بخره برای آشپزخونه، برای اتاق خواب. دیگه جمع‌بندی کردیم، گفتم که مامان برای اتاق خوابو ببر توی، برای آشپزخونه رو ببر توی اتاق خواب، برش بده قشنگ، برای آشپزخونه بگیر. دیگه فکرمو پسندید و دیگه با خالم دیگه فکرام رو گذاشتیم رو هم، براش فرش خریدیم و خلاصه به هم دیگه هم فکری کمک کردیم. همین که از نظر حالا ببینیم پولش چقدر میشه و اینا به هم کمک کردیم. اینجوری وقتی که میری خرید جمعیت هستی، مثلا چند نفر هستی، خیلی خوبه، فکرای بقیه هم ازش استفاده میکنی. دیگه خدا رو شکر خریدمون خوب بود، همه از خریدشون راضی بودن. اومدیم خونه ما با خاله اینا، دیگه دوره هم باز خریدارو باز کردیم دیدیم و اینا. من گذاشتم وسایلمو با شما بچینم، حالا یه سر با هم دیگه بریم مولوی و برگردیم خونه ما، یه سرم مولوی ببینید اون هیاهو و اون شلوغیا رو، برگردیم خونهمون وسایلا رو با هم دیگه بچینیم. دیدی میدونم جا قاشقی برای همه رو اینا بعد روی میله ها چیز میشه که من دارم، از این میله فلزی ها دارم، این روش جا نهیم که پشت نداره. آه اون وریه گفتم خدایا چجوری موچه سیاه بشه. این از نمای خیابان مولوی، ما بریم برای پرده ببینم دیگه. الان خیلی نمیخوام مانور بدم، فقط ساده کرم. همه نظراتونو جمع کردم، گفتید ساده باشه کرم رنگ. دستمالا، آقا دستمالا چند ستایی هاش؟ دستمال ستایی ها چند؟ هفتاد. اون سر قفلی هم اصلا به پاس سفت خوشی هم کنم اون کچیک رو تختی قشنگی خریدن. ساعت روالشی دو تا کوسن، یه ملافر چشتوزی، این رو تختی ها هست. حالا خاله میگه اسپورت نیست، راست میگه. خب این چنده؟ این هفتاده. خب این هفتاد در یکه. خب این خیلی پهن نمیشه؟ بعد که این چیز کجه که ببینید از اینجا اینا ها کجه، من دارم میبینم یک سانت میگه زیاد نمیه، نگاه که اینجا یه دقیقه آره سلامت اینجا هفتاد آمد
71 چرا این شکلیش کجه؟ این چنده الان؟ قدی نیست اینجوریه؟ چند زنم برا؟ چقدر گفت؟ چقدر میشه قیمتش؟ 70 در یک دیگه. آره خب پیش خودت باشه دیگه. آها بگم کارت خودم کن خب رفتید و برگشتید خونه ما. اینقدر ما گرممون بود اونجا توی مولوی، خیلی هم هوا گرم بود هم دیگه خیلی شلوغ شد آخر سر، ولی ما کار خوبی که میکنیم صبح زود میریم، هم جای پارک هست هم تا شلوغ میشه و خیلی دیگه میاد توی تابستون گرم بشه ما دیگه برگشتیم. اولین خرید من این بود، این پارچه ها که چند سال پیشم خریدم، پارچه های آشپزخونه. اینقدر اینا خوبه، ماما اینا اونا هم خریدن. من اینا رو چارگوش میبرم، دمکنی های سایز های مختلف در میارم ازش. دمکنی های ابری و اینا رو زیاد دوست ندارم. اینا رو راحت هم شسته میشه، یه موقع غذاهای گودار درست بکنی مثلا شیویت پلو، آلبال پلو اینا، سریع یه دستمال کوچیکه دیگه میشوریم. به نظر من از ابریا بهتره، بو نمیگیره. بعد دیگه برای میوه خوش کردن، سبزی خوش کردن اینا خیلی خوبه. متری 130 تومن گرفتی. چون برای قیمت ها خیلی تاکید میکنید که چرا اینو خریدید قیمت نگفتید، من میگم 130,000 تومان. چون دوستانی هم که خارج از کشور هستن، حالا دوستان ایرانی میدونن مثلا میگم 130 منظورم چیه، ولی دوستان خارج از کشور میگن ما خیلی ساله مثلا 40 سال رفتیم نمیدونیم شما از 130 تومان منظور چیه. آره بعد دیگه 130,000 تومان. آره دیگه باید اینجوری بگم که متوجه بشن. آره اینم یه شیرداغ کنه. اگه یادتون باشه ویدیوی قبلی من چیز درست کردم، از این رشته های شعریه و اینا درست کردم، بعد گفتم که شیرداغ کنم خیلی کهنه شده و اینا، اینو رفتم گرفتم، میخواستم استیل بگیرم. حالا شما که غریبه نیستید، استیل خیلی قیمتش بالا بود، گفتم حالا اون باشه بعدن که قابلمه اینا هم میخواستم یه دفعه بگیرم، ولی اینو سعی کردم از تفلون استندار خوب بگیرم، اسمش تیارای فکر میکنم، 420,000 تومان. ولی خب خاله میگه من از این مارک گرفتم چند سال خیلی خوب در اومده. اینم گرفتم و دیگه یه جانونی خریدم که هم جای نونه هم جای سبزیه، بعد چون از چهار طرف باز میشه و از این لاستیکا داره دیگه باعث میشه که نون خشک نشه اگر سبزی میریزیم توش هوا نگیره. از این توریا هم زیرش داره که سبزی میریزیم یا خود نون هوا بره از زیرش رد بشه. این هم شد 300,000 تومان. آخ این خریدامو خیلی خوشم اومد. دیدید وقتی خرید میکنی یه چند تا تیکشو بیشتر از بقیه دوست داری. من جای اسکاجم یه کم خراب شده بود و اینا، خواستم ببرم شمال چون شمال جای اسکاجی خوبی نداشت. بعد یه دونه مشکی دیدم خیلی خوشگل بود، گرفتم که مامان یه دفعه یادم انداخت، گفتش که حالا که داری اونو مشکی میگیری، این سبدت هم مشکیه، این سبدی که کنار مشکیه، اینا رو همه رو یه جور مشکی بکن. دیدم راست میگه، جالیبانی هم شمال نداریم دیگه، استیلر رو ببرم شمال اینو بزنم. از این دسته چوبیش خیلی خوشم اومد. اینم 250,000 تومان انگار. بله 250,000 تومان. آره آهان، این که نظرنده بود برای یخچال گرفته بودم از شمال، اگه یادتون باشه گرفتم، خیلی برای مجزا کردن میوه و سبزی خیلی به کارم اومد. رفتم یکی دیگه گرفتم که بشه 3 تا، ولی قابل توجه کسایی که میخوان برن مولوی خرید کنن، خیلی قیمت ها پایین تر از جاهای دیگه است. من اینو شمال خریدم 285 تومان، ولی اینجا 220 تومان بود توی مولوی. سایزهای مختلف هم داشت و دیگه اینشو خیلی دوست دارم که آخه بعضی از نظم دهنده ها خودش مشخص کرده که این طرف مثلا اینقدر سایزش، این طرف اینقدر.
ولی اینو خودمون میتونیم سایز بدیم بهش، مثلا یه چیز کم و این طرف بریزیم، زیاد و این طرف بریزیم. خیلی خوش دست و خوب بود، من استفاده کردم. اینم گفتم قیمتش 220 تومن. این مشکی ها که دیگه مامان به خریدش خیلی کمک کرده هم. این جای اسکاجشه که جای اسکاجم بد شده بود. بعد اینم جا قاشقیشه. جا قاشقی که اصلا یادم نبود مال من استیله، داشتم از مغازه میمادم بیرون که مامان گفت جا قاشقی هم بگی، این خیلی خوشگله. که اونم باز ببرم شمال. جا قاشقی هم فکر میکنم 250 اینا هر کدوم تیکاش همون 250 270 اینطورا بود. همونطور که تو فیلم دیدی پرده هم خریدم برای اتاق خواب، همون کرم رنگ که شما گفته بودید بهتر میشه گرفتم. اونم تقریبا یه پرده جنس هازان بود اسمش، شد 2 تومن. 200 شد، 100 تومن تخفیف داد، شد 2 تومن. اونو دیگه بذارم کنار، هنوز نیومده ندوختم، بذارم کنار که وقتی خواستم آشپزخونه اتاق خواب درست کنم دیگه همون زمان که پرده رو میزنم و اینا با هم تغییراتشو ببینم. بفهم این چیزه که تو خودم حاضر نیستم گذاشتم تو اینجا رو من خلط کنم که اون نوار رو بچینم جب از زیرش در یادمون نه. ببینید اینجوری کم حالت زنگ زده پیدا کرده بود، خوب نبود دیگه. مامان اینقدر تغییر رو دوست داره از دیروز که اینا رو خریدیم، میگه بزن دیگه، بزن ببینیم. میگم خب میخوام با دوستان بچینم با هم ببینیم. اینم دیگه کهنه شده خیلی، اینجاش خوب نیست دیگه. این سرویس کاملش هم بود، جای دستمال کاغذی بود، میلش مشکی بود. منتها من گفتم حالا دیگه چه سیب پیازش بود. آره چه خوب شد مامان مشکی شد. آره چه خوب شد. حالا کاشکت اگه از سفیدا بزنی که خیلی قشنگ‌تر میشد. آره باید همین کارو بکنم. ببینو از خودم در آوردم اینا رو با هم. آره وای این چه خوب میشه. جا قاشقمو برداشتی سنا؟ بله. آره خودت برداشت. خب حالا من میگم میله ها رو باید مشکی بگیرم که دیگه همه مشکی و نقره‌ای بشه. نه خوبه این ور گذاشتم اونو. جاش باز خوبه. خوشتون اومد. اینه مامان دوست داشتی چیده بشه. یه تیکی از این چمن مصنوعی هم گرفتم برای پادری. دوستایی که میخوان پادری بخره، من خودم دیدم خاله این چمن مصنوعی هم گرفته به عنوان پادری انداخته. یه انگار که یه شادابی میده به جلوی درمون. اینو گرفتم و انداختم دیگه، مامان دیروز برام انداخت و دیگه این از خرید من. امشب هم مهمون دارم، خاله اینا دارم میان اینجا، هانیه جون داره میاد. دیگه هوس پیتزای حسینو کردن، گفتن که حسین و عباس آقا برامون پیتزا بپزن، چون این دفعه اون دفعه که عباس آقا پیتزا پخت من برای محمدم دادم، برای علی هم دادم. میگفتش که علی میگفتش که خودت درست نکن بذار عمو عباس درست کنه. گفتم باشه. حالا امشب من دیگه جاتون خالی، مهمون دارم و خاله اینا بیان و برن، حتما هم براتون فیلم میگیرم. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.